حتی میخوام بگم دوره اغتشاشاتی که ما داشتیم 88 1401 96 98 به اندازه این بحران حساس و مهم نبوده. هیچ کدوم از بحران‌های ما، حتی جنگ تحمیلی، به اندازه این عرصه مهم نبوده. یه وقتی که بله ما مشکلاتی داریم، مشکلات اقتصادی، چیزای دیگه، دشمن برمیگرده یه حرفایی میزنه، میگه که آقا نمیدونم چراغی که به خانه رواست به مسجد حرام است. این شیخ علی تهرانی جدیدی هم که درست کردن توی العربیه و شبکه‌های دیگه منافق دیگه، میدونی که یعنی هم با منافقین حزب الله اخراجش کرده، زندان هم بوده، پناهنده شده به عربستان و با مجاهدین خلق ما هم با مریم رجوی نام ارتباط داره. با خود داره. اسرائیل ارتباط داشته، با عربستان ارتباط داشته. چرا سر هر چهار راه الان یه خیمه مقاومتی نیست که موسیقی بذارن، با مردم صحبت کنن، کمکی جمع بکنن؟ و من واقعا توی خیابونای تهران وقتی دارم میرم انتظارم خیلی بیشتر بود نسبت به ماجرای مثل سید حسن نصرالله. من خودم هنوز که هنوزه یه هفته است نتونستم گریه کنم. شبا بیدار میشم دارم مثلا فکر میکنم که چه اتفاقی افتاد. ما خلاصه نسل ما پسرخاله خدا هستیم. خدا قرار است یه لطفی رو ما بکنه بدون زحمت کشیدن. سفید امضا نداریم. چه سفید امضا ما بده. یعنی من میخوام بگم خیلی بعید نیست وقت بدا حاصل بشه حتی توی اراده الهی. کما اینکه سید گفته بودن که حالا بعضی از این رسانه‌ها مسخره میکردن که سید گفته من در قدس نماز میخونم توی شرایطی که شما همه ظرفیتتون بسیج شده است، مردم آمادن، دیگران آمادن، تدبیر الهی یه گونه است. یه وقتی هست که میبینید تدبیر الهی اینجوری بود، به نفع ما بود، یه شرایطی بود، یه اتفاقی بیفته سید در قدس نماز بخونه. اما ما همه ظرفیت‌ها رو بسیج نکردیم، شامل اون سنت خدا شدیم که کلا نومه دو هؤلاء و هؤلاء، هم به ما کمک میکنه، هم به نتانیاهو و اینها اگر زحمت بکشن کمک میکنه. منتها اگر ما در صحنه بایستیم خدا یک کمک جدی ما میکنه. تجربه هم هست. اگر یه وقتی ما رفتیم به سمت اینکه عجب و غرور گرفتمون و فکر کردیم همه چیز ما مثل اسرائیلیا فکر کنیم ما قوم برگزیده ایم، اون سنت‌های الهی علیه ما به حرکت میفته. صادق شهبازی، من یه چیزی بگم تکمیل. یکی از رسانه‌های ضد ایرانی BBC فارسی امروز یه پستی گذاشته بود در اینستاگرام که مردم نگران حمله اسرائیلن. 2000 چقدر کامنت هم داشت. من رفتم دیدم تا جایی که توان داشتم، مثلا نیم ساعت کامنت خوندم. به عدد انگشتان یک دست، نه دو دست، یک دست من کسی ندیدم بگه ما بله ما ترسیدیم. حتی اون اکانتی که مثلا این خانمی بود که مثلا بی‌حجاب بود، خب تصویر، اونم نوشته بود که غلط اضافی نکن ما نترسیدیم. کیو میگی ترسیده؟ درود میفرستم بر شما خانم ها و آقایان گرامی. خوش آمدید به کانال اخبار ایران. بسیار خرسندیم از اینکه وقت گرانبهای خودتون رو میذارید و محتوای کانال رو تماشا میکنید. لطفاً کانال اخبار ایران رو که متعلق به خودتونه سابسکرایب کنید و تا پایان ویدیو با ما همراه باشید. مهمان گرانقدر برنامه ما هم آقای محمد صادق شهبازی هستن، فعال فرهنگی و رسانه‌ای، که من خدمت ایشون سلام و شب بخیر دارم. من هم خدمت شما و بینندگان عزیز عرض سلام دارم. سلامت باشین انشالله. آقای شهبازی، از این نقطه شروع بکنم که الان 1 سال از طوفان الاقصی میگذره. شاید برخی خیلی سطحی نگاه بکنم بگن آقا 40,000 تا شهید دادی، شهید هنیه رو دادی، شهید سید حسن نصرالله رو فدا کردیم و خیلی از سیل شهدا که فرماندهانی که از دست دادن هر کدوم از اونها سلمه ای بوده برای جریان مقاومت. بعضیا میگن که خب آقا این هزینه فایدهش میصرفید، یعنی ما این مسیری که اومدیم با این همه خسارت آیا به فوایدش میصرفید؟ میخوام با توجه به این نگاه بپرسم که چی شد که طوفان الاقصی شروع شد و آیا امروز انتظاراتی که سال گذشته از طوفان الاقصی میرفت برآورده شده؟ خب این سوالی که توی فضای رسانه‌ای مطرح میشه و بیشتر از مردم ما، بخشی از مردمی که این مصیبت‌ها رو دارن خیلی جدی‌تر توی فلسطین و لبنان و اینها باش مواجهن، بعضا براشون ایجاد میشه. این سوال مهمیه. اول که مهم این است شما از لحظه 7 اکتبر شروع نکنید. شما باید از لحظه‌ای شروع بکنید که از 1919 اعلامیه بالفور شروع شد و موجی از جنایت، کشتار، همین وضعی که مردم ما امروز دارن توی غزه می‌بینن عملاً از 1919 تا 1948 توی یک گام بود که مدام روستاهای مختلف رو، مناطق مختلف رو میومدند میکشتند و با ترس بقیه رو رها میکردن. از 1948 به بعد تا 1982 شدت گرفت و توی سالهای اخیر هم به یک شیوه خیلی به خدمت شما عرض کنم که مویرگی مخصوصا توی کرانه باختری دنبال شد و یه حجم بزرگ جنایاتی اولا قبل از طوفان الاقصی وجود داشته. دوما طوفان الاقصی توی لحظه اتفاق افتاد
که خب صهیونیست‌ها داشتن جدی برنامه‌ریزی می‌کردن برای حل کردن مسئله فلسطین برای همیشه. قرار بود مسجد الاقصی رو به صورت جدی تو دوره نتانیاهو یا کاملا ویرانش بکنند یا کاملا سیطره بهش پیدا بکنند. قرار بود حمله صورت بگیره. ببینید این محیط منطقه فلسطین و لبنان مدیترانه‌ایه، اینا غالبا شهریور، مهر ماه، اینا بهترین زماناییه که اسرائیل بسیاری از عملیاتایی که تو سالهای مختلف انجام داده مثل همین کاری که الان داره تو لبنان میکنه تو این بازه میکنه. اینا برنامه حمله گسترده به غزه داشتن، اینها برنامه نکبت ثانی رو اعلام کرده بودن. اصلا اون راهپیمایی معروف پرچم که دست راستی های اسرائیل هر سال دارن برگزار میکنن و اصلا اون ورق هایی که هر سال توزیع میکردن امسال قبل از طوفان الاقصی یعنی سال گذشته خیلی جدی‌تر که نکبت ثانیه در پیشه. اصلا توی همون راهپیمایی پرچم مهمترین شعارها و حرفهایی که میزدن این که نکبت ثانیه یعنی مثل 1948 قرار آواره بشید، قرار کاملا از فلسطین اخراجتون بکنیم. و توی لحظه طوفان الاقصی صورت گرفت که تو معادلات منطقه محور مقاومت و مشخصا ایران رو داشتن حذف می‌کردن. یعنی یه جایی هم پیش بینی کردن تو مصر تو سرحد سینا مثلا اینا رو اونجا جا بدیم و این سرزمین بشه سرزمین اسرائیل کاملا بدون هیچ عرب فلسطینی. بله اصلا این یک ایده این بود. یه ایده هم که قبلتر توی معامله قرن ترامپ اومده بود که قرار بود که اصلا کلا فلسطینی‌ها از خود قدس دست بکشن. بعد اینا می‌خواستن این شهر محله اینجوری باید بگیم ابودیس رو تبدیل بکنن به پایتخت فلسطین جدید و فلسطین جدید یه چیزی مثل همین وضعیتی که هست بمونه، تحکیم بشه. و همین دو تا حرفی که نتانیاهو تو سازمان ملل زد که من میخوام اینها رو دیسارمنت بکنم، یعنی میخوام اینها رو غیر نظامی بکنم، سلاحاشون ازشون بگیرم و میخوام یه اتفاقی رو انجام بدم که دیگه هیچ ملاحظه و هیچ خطری رژیم صهیونیستی رو تهدید نکنه. از یه طرف این در جریان بود، از یه طرف خود این ماجرای تطبیع و پیمان ابراهیم در جریان بود که اینها داشتن با مهمترین کشورهایی مثل عربستان سعودی وارد توافق می شدن. از یه طرف دیگه تو معادلات منطقه ایران داشت حذف می شد. این خیلی چیز مهمیه. یعنی موازی خطوط مواصلاتی ما، کوریدورهای ما کوریدور داشتن می‌کشیدن، زنگ زور از بالا و همینطور از پایین اون چیزی که آیمک نامیده میشه، خطوط انرژی ما رو داشتن دور می‌زدن که موازی اون خط لوله صلحی که ما قرار است از اصلویه و از این مرزهای جنوبی اون بکشیم و بره به پاکستان، به هند، اینا ترانسکاسپیان رو آوردن که از آذربایجان، ترکمنستان، افغانستان، پاکستان و هند میخوان ما رو دور بزنن. این بحث به خدمت شما عرض کنم که این بحث توی فضای قله و چیزایی از این دست داشت اتفاقاتی علیه ما میافتاد. توی بحث اطلاعات که خب آقای ادوارد اسنودن از قبل گفته بود که حجم زیادی اطلاعات داشت از ایران میرفت، اینا داشتن سامان جدیدی رو شکل میدادن. توی بحث جمعیت که قبلا ضربهشون رو به ما زده بودند و خب توی بحث علم و فناوری هم که خب ایران رو از دهه 90 توی اون رشد شتابانی که ما تو دهه 80 داشتیم متوقف کرده بودند و داشتن نقشه منطقه رو جوری میچیدن که حتی تو بعضی از نقشه‌هایی که داشتن میچیدن ایران نبود. دوباره بعد از به خدمت تو بعضی از اینها بحث‌های انرژی ما نیست. دوباره مثل اون طرح خاورمیانه بزرگ، خاورمیانه جدید که منطقه قرار بود به 25 کشور، ایران قرار بود به 8 کشور تقسیم بشه، دوباره اینها رو توی دوره اغتشاشات 1401 آورده بودند و نقشه خلاصه تقسیم ایران رو و یه ایران تضعیف شده این تیپی رو تا به لحظه طوفان الاقصی رسیدیم. یعنی طوفان الاقصی اولا که پاسخی بود به همه اون 100 خورده سالی که مقاومت اقدامات واکنشی انجام داده بود و اسرائیل کنش کرده بود. ما مورد جنایت و مظلوم بودیم. طوفان الاقصی و ماجرای فلسطین که داشت فراموش میشد دوباره اومد به مسئله یک تبدیل کرد و اتفاقی که افتاده بود از اول اون دهه 2010 که ماجرای فلسطین که تا قبل از انقلاب ما صرفاً یک پدیده عربی و چپ بود، بعد از انقلاب ما فلسطین به یک مسئله اسلامی تبدیل شده بود و از 2010 فلسطین به یک مسئله حقوق بشری تبدیل شد که گروه‌های مختلف حقوق بشری اومدن که نماد و اوجشون کشتی ماوی مرمره بود که 2013 اون کشتی ماوی مرمره رفت به سمت اسرائیل و به دنبال شکستن این ماجراها بود. دیگه این ماجرا تو طوفان الاقصی فراگیر شد. دیگه شما یه نقاطی که نقاط بسته بود برای ما توی اروپا، توی آمریکا، توی لحظه‌ای که داشتن حتی بالا بردن پرچم فلسطین رو تو خیلی از این کشورها مشخصاً انگلستان که از همه تندتر هست غیر قانونی می‌کردن، تو آلمان حجمه رو شکل داده بودن. یهو شما یه اتفاقی افتاد نه تنها توی اینها، توی آمریکا، توی آیوی لیگ، مهمترین دانشگاه‌های اینها که
فرزندان طبقه حاکم هستند. علیه اینا شوریده شد. فضایی که تو منطقه داشتن میچیدن که با عربستان صلح و موقع تطبیع رو علنی بکنن عقب افتاد. البته نتانیاهو تو این سخنرانی اخیر تو سازمان ملل دوباره تاکید کرد معلومه پشت صحنه فعالن و عملا اینطور نیست که نتیجه این جنگ اینطوری بشه که اینها عقب بشینن. اینها هم همه برنامه‌هاشون رو میچینن. ایران هم که داشت از همه معادلات حذف میشد، ایران دوباره اومد تو نقطه تصمیم ساز قرار گرفت. توی نقطه قرار گرفت که ایران قدرت بازی پیدا کرد، محور مقاومت قدرت بازی پیدا کردن. بعضی از عناصر که توی محور مقاومت تا اون موقع نقش حاشیه‌ای داشتن به خاطر اینکه درگیر جنگ بودن، مثل یمن، اینها به نقش محوری اومدن و طوفان الاقصی مهمتر از همه بعد از انقلاب اسلامی اولین حرکت کنشی کل جهان اسلام بود علیه صهیونیست‌ها و چه این عملیات با همه هزینه‌هاش که حتی اگر همه هزینه‌های طوفان الاقصی بگیریم، این تعداد شهدا، این اتفاقات بزرگی افتاد، مجاهدین بزرگی مثل سید حسن که واقعا چیز جبران شدنی نیست، واقعا یه اتفاق بسیاری از این خاطرات تلخ که ما داشتیم توی حتی همین چند سال اخیر، ماجرای رئیس جمهور فقید، ماجرای حاج قاسم، دیگران، به همه عظمتش نسبت به این مصیبت و رنجی که نسبت به ماجرای سید حسن نصرالله برای ما داشت و توی لایه پایین‌تر توی اون 4000 نفر بچه‌های مقاومت که برای ما داشت، اینا هزینه‌های بالایی، این هزینه‌ای که برای مردم فلسطین و لبنان ایجاد شد، برای مردم یمن، برای مردم عراق، سوریه، اینا هزینه بالاییه. ولی در مقابل اینکه ما فضای واکنش رو به کنش تبدیل کنیم، این ابتکار رو از اینها گرفتیم. اون نقشه‌ای که اینها داشتن برای این که دارید می‌بینید دیوانه‌وار اینطور دارن میزنن، این که دارید می‌بینید نتانیاهو توی سازمان ملل و تو کنگره آمریکا اون با اون ادبیات تمدنی که من آمده‌ام نماینده تمدن هستم و اومدم چیکار کنم، و حتی از این نمیگذره که به این دانشجوهایی که اومدن توی دانشگاه‌ها راهپیمایی کردن یه بخش سخنرانیشو اختصاص میده بگه اینها توی تاریخ اف گرفتن، تو جغرافیا اف گرفتن و این حجم از نفرت یا این اتفاقی که شما دارید می‌بینید از ماجرای پیجرها شروع شد. اصلا یک لحظه شما الان برید یکی از این شبکه‌های اجتماعی عرب رو باز کنید، مثلا لبنان، حزب الله، فلسطین، بایجر، اینا رو سرچ کنید، یک دقیقه بعد سرچ کنید، حجم ذباب الکترونیکی به قول عرب‌ها، فیک‌ها، رباتاشون و غیر از اونها، شبکه سوری، شبکه سعودی، شبکه به خدمت شما عرض کنم که این شبکه صهیونیستی، شبکه منافقین، دیگران، همه فعال شدن. اینا رو حتی تو 1401 که ما با این حجم و جرم فعال نکرده بودن. اینا رو حتی توی ماجرای به خدمت شما عرض کنم که جنگ سوریه فعال نکرده بودن. اینها به یه نقطه‌ای رسیدند که همون تعبیری که رهبری توی دیدار با آقای نبیه بری داشتن که نقطه مرگ و حیات. یعنی اینا میفهمن اگر طوفان الاقصی پایان بگیره بدون اینکه و اینا به اهدافشون دست پیدا کنن، هر لحظه هر نیروی مقاومت دیگه، حتی غیر از حماس و جهاد، حتی غیر از نیروهای مستقیما وابسته به جمهوری اسلامی و نه فقط اینها، تعداد زیادی انرژی در جهان عرب میتونه آزاد بشه. فضایی که علیه اینا آزاد شد توی آمریکا، اروپا، اینها به خود اینها برمیگرده. فضایی که تو تحریم کالاهای صهیونیستی اتفاق افتاد، فضای قطع شریان‌ها که فقط یک گام کوچیکی الان برداشته شد ولی گامای بزرگی بود توی کشور سراسر دیکتاتوری مثل آذربایجان، بیان آتیش بزنن کالایی که داره میاد به سمت اسرائیل. توی ترکیه مهمترین شعار یه حزب مخالف که اومده از اردوغان جدا شده این باشه که باید رابطه اقتصادی قطع بشه. بعد اردوغان منافقانه اعلام بکنه که ما بیشترین مخالفت اقتصادی رو داشتیم. اردوغان اعلام کرد ما 54 تا کالا رو قطع کردیم که این کارو نکردن. الان برید توی سایت‌های گمرک اینها چک بکنید، اینها ورداشتن اون کالاها رو به کرانه باختری انتقال دادن. عملاً هنوز یعنی داره به رژیم اشغالی گفته برده میشه، اما مجبور شدن این فضا رو بکنن. تازه پوز یه آدمی مثل اردوغان که مثلا یه پوز و یه صحنه‌ای داره که مثلا به مردم خودش و مردم منطقه داره میگه من تنها کسی ام که دارم ضد صهیونیستی حمایت میکنم. احساس هویت کردن جبهه مقاومت، اون خارج شدن از اون فضای واکنشی و اون فضایی که داشت فضا برای ایران و محور مقاومت محدود میشد، فضا به سمت کنش که موازی همون اتفاقاتی که تو اوکراین افتاد به نفع ما برگردون. آقای صادقخان شهبازی، ما بی‌تعارف به پایان فلسطین نزدیک بودیم. یعنی دستفرمونی که رژیم داشت و چه بسا این که حتی اگر که 7 اکتبر اتفاق نمی افتاد و طوفان الاقصی آغاز نمی شد، حتما رژیم به خاطر منافع گازی خودش می اومد و غزه رو همین بلایی که امروز سرش آورده می آورد قوی‌تر و محکم‌تر و اتفاقا با ضرب بیشتری. ما به پایان فلسطین نزدیک بودیم. اونی که از آقا میفهمن نبرد وجودیه یعنی همین. و امروز وقتی که دلاور مردان حماس و عزیزان مجاهد ما در گروه‌های مقاومت و خود جمهوری اسلامی ایران اومده پای کار،
امروز تبدیل شده صحنه به پایان اسرائیل. یعنی صحنه‌ای که خارجیش میشه کامبک، بازگشت زدیم ما. این فوتبالیا میگن دیگه، مثلا ما 3-0 عقب بودیم، الان 3-3 مساوی شدیم و امید داریم که انشالله تو دقایق باقی مونده گل برتری هم بزنیم و پیروز بشیم. یعنی این نبرد وجودی انشالله به نفع فلسطین به پایان برسه. خیلی از این جهت اتفاقا طوفان الاقصی من خودم نگاه میکردم، مثلا اگر که 1 سال گذشته پیش از این اسم فلسطین میومد توی دنیا و کسی یه ورزشکاری میخواست از فلسطین حمایت بکنه، مثلا خیلی نمیدونستم مسئله چیه. یه تابلوی دیدم امروز در یک تجمعی در استرالیا، نوشته بود، نمیدونم دیدین که غزه چشمان ما رو باز کرد. دالاس تگزاس بود. این همین جمله رو تو استرالیا هم تکرار شده بود که غزه چشمان ما رو باز کرد. این جمله خیلی حیات بخشه و خیلی معنا بخش و روحیه بخشه برای من فعال فرهنگی که میبینم که اتفاقات غزه با همه تلخی‌هاش، با همه سختی‌هاش باعث شده تا چشم مردم در دنیا باز بشه و ببینن که چه اتفاقی میفته. از اثرات فرهنگی و اثرات رسانه‌ای طوفان الاقصی اگه بخوای برای ما بینندگان بگی، به چیا اشاره میشه کرد؟ ببینید، ما 3 موج داشتیم گرایش به دین توی منطقه خودمون. یه موج بعد از انقلاب و توی دنیا اساسا یه موج بعد از انقلاب ما اتفاق افتاد که هم توی کشورهای منطقه، تقریبا تو همه کشورهای منطقه هم گرایش به دین شد، هم انقلاب شد. تو همشون تقریبا انقلاب صورت گرفت به تأثیر از جمهوری اسلامی و انقلاب اسلامی. یه موج دیگه بعد از ماجرای جنگ 33 روزه بود که خودش رو باز تولید کرد 2011 توی انقلاب‌های بیداری اسلامی. و یه موج امروز، اون موجی که بعد از بیداری اسلامی ایجاد شده بود با سرکوب انقلاب‌های بیداری اسلامی، با انحراف بعضی از اینها، به این نقطه رسید که بسیاری از جوان‌ها حتی به سمت الحاد رفتن تو جهان عرب. خود الجزیره مستندی رو ساخته بود فی 7 سنین که بعد 7 سال رفته بود سراغ یه سری از چهره‌های گرداننده انقلاب مصر، داشت نشون میداد که اینا تحت تاثیر اینکه انقلاب شکست خورده، تحت تاثیر این فضاها ملحد شدن. بعضیا اصلا از فضای دینی کلا دور شدن، بعضیا از فضای سیاسی دور شدن، بعضیا اصلا الحاد رفتن به اون سمت. و جالب بود همین اخیر الجزیره گزارش جدیدی رفت که میزان گرایش به دین چی شده بعد از طوفان الاقصی. میزان این احساس هویت جوانان مسلمان که آقا میشود با این مهمترین هنر انقلاب ما و مهمترین هنر سید حسن نصرالله توی جنگ 33 روزه این بود که احساس هویت دینی ایجاد کرد انقلاب ما. همه توی دوره‌ای که میگفتن کار دین تمام شده است یه الگو گذاشت، حالا طوفان الاقصی یه الگویی گذاشت. این که شما میبینید اون آدم‌هایی که تحت بدترین شرایط 1 سال توی غزه هستن، هیچ امیدی به بیرون ندارن، هیچ فضایی نیست، ولی نگاه میکنید میبینید که طرف زیر بمباران داره میگه الحمدلله، طرف داره اصلا تسلیم نمیشه. طرف علیرغم اینکه همه ادعاهایی که اسرائیل میکنه، نتانیاهو تو سازمان ملل ادعا کرد من از 24 تا گردان حماس 23 تا رو مثلا نابود کردم، ولی خب همین موقعی که داشت این حرفا رو میزد دوباره نیروی مقاومت شلیکش رو ادامه میداد، نیروی مقاومت اون درگیری از نقطه صفر رو داشت ادامه میداد. طوفان الاقصی اولا که دوباره انگیزه اسلامی رو ایجاد کرد. هنوز ما دوباره این موج بالاخره بعد از ماجرای جنگ سوریه و اتفاقات از این دست فروکش کرده بود. الان داریم مدام می‌بینیم توی کشورهای اروپایی و آمریکایی میزان کسایی که دوباره دارن میگن مسلمان شدیم. یعنی میخوام بگم 1 گرایش بدین، 2 اون احساس هویت جمعی، اون احساس هویت جمعی و با اون رویکرد حقوق بشری که دیگه اصلا این حجم عجیب غریب میزان اعلام همبستگی بگیرید، اصلا فقط همین یه نمونه میزان موسیقیایی که تولید شد توی فضای اروپایی، آمریکایی، اصلا توی فضای شبه قاره هند، جاهایی که اصلا اوضاع فرهنگی خوب نیست، علیه ما داره اتفاق میفته. همین اوضاعی که دارید تو فلسطین میبینید، دولت هند توی ماجراهای نارندامودی داره یک فضایی رو آماده میکنه بدتر از فلسطین و بدتر از بوسنی اونجا اتفاق بیفته. حتی توی اونجا نگاه میکنید که یه موجی ایجاد میشه و اصلا عملا گردش به چپ گردش به راست کرده، از فضایی که به بلوک شرق نزدیک بود جدا شده، الان داره به دوره مخصوصا نارندامودی داره محکم با سرعت زیادی میره به سمت همکاری با اسرائیل. حتی تو اونجا میبینید داره کار تولید میشه، حتی دارید تو جاهای مختلف این فضا رو میبینید. ما اون احساس هویت جمعی،
حقوق بشری که شاید مثلا توی دنیا از ماجرای جنگ ویتنام تا امروز اتفاق نیفتاده بود. ما حتی تو ماجرای اشغال عراق و افغانستان تونستیم یه سری اعتراضاتی رو توی دنیا سامان بدیم، شکل بگیره. خیلی کوچیک‌تر از این بود. ولی الان اصلا یه فضای متفاوتی است، چون الان اصلا این حجم کشتار، این حجم جنایت، این حجم سبویت، این یه چیز متفاوتیه که ایجاد شده. از این طرف دیگه خب اونور هم جبهشون رو بسیج کردن، یعنی اونها هم تلاش کردن فضای رسانه‌ایشون، فضای به خدمت شما عرض کنم که هنرشون، فضای این مختلف سیاسی که داشتن، همه اینها هم بسیج شد، تلاش کردن ولی نگرفت. اینکه نتانیاهو مجبور میشه تو سازمان ملل بیاد بگه که من حتی نمیخواستم اینجا بیام چون درگیر جنگیم، از شدت تعداد، اون اول سخنرانیش گفت از شدت تعداد این که یه عده اومدن اینجا علیه ما حرف زدند و اینها، و مثلا حالا به تعبیر نتانیاهو میگفت دروغ گفتند و فضای از این دست مجبور شده میگه من تو این شرایط ولی اومدم دارم حرف میزنم. خلوت‌ترین سخنرانی نخست وزیر رژیم من فکر کنم تو طی تمام این سالایی بود که من یادمه. خیلی‌ها به نشانه اعتراض رفتن. سالهای پیش هم می‌رفتن ولی انقدر به وضوح نمی‌شد دید و خیلی‌ها می‌موندن. ولی امسال خیلی موج عظیمی حتی تو ماجرا حمایت از مظلوم، یا به خدمت شما عرض کنم که اینکه نمیدونم دو کشوری یک کشوری، از این حرفا نیست. الان دیگه حجم جنایت یه جوریه دیگه، فقط کسانی که ذینفعند این شرایط اتفاق بیفته و اونایی که دیگه خیلی مریضن تو دنیا که همراه نیستن. حتی ببینید اتحادیه اروپا مجبوره به یه نحوی دیگه، امانوئل ماکرون بعد از آمریکا همواره بیشترین حمایت ها رو فرانسه کرده و اصلا توی جنگ های قبلی، تو جنگ 1967، تو جنگ 1973، غیر از آمریکا بیشترین کشوری که کمک کرده رژیم صهیونیستی شکست نخوره فرانسه است. فرانسه هم با هم دیگه گلاویز شدن دیگه، مجبوره بیاد بگه که مثلا حالا محدودش بکنیم، نمیکنن. ولی گرفت پمپ بنزین فرانسوی زد تو بیروت و امروز هم فرانسوی اعلام کردن که ایر فرانس پروازاش رو تا 15 اکتبر به حالت تعلیق در آورده و در حقیقت پرواز رو لغو کرده. یعنی اونا هم وارد درگیری شدن با هرچند کوچیک این درگیری ها، ولی برای فرانسه‌ای که حامی قدر قدرت در حقیقت اسرائیلیا بوده همیشه، خیلی شاید این اتفاق باز بزرگ به نظر برسه. خیلی مهمه. یعنی این اثرات فرهنگی طوفان الاقصی فقط این نیست که مقاومت تو چشم همه زنده شد، همه فهمیدن میشود ایستاد. یعنی ما تو کشور کم کار کردیم، واقعا دانشگاه، حوزه، هنرمندان ما، نخبگان ما خیلی کم کار کردن این ماجرا. دوست دارم که توی بخش دیگه بریم سراغش و صحبت بکنیم. گفتیم از 7 اکتبر رو، طوفان الاقصی و سالگرد اون گفتیم، از زمینه‌های پیدایشش گفتیم، اما اینکه خب حالا یه سری گروه‌های مقاومت کارهای خودشون دارن انجام میدن، حماس، حزب الله، یمن، انصارالله، ارزم به خدمت شما که عراق، سوریه، جمهوری اسلامی ایران در اون بخشای نظامی دفاعی خودش و امنیتی خودش داره کارا رو خودش انجام میده. من رسانه‌ای، شما فعال فرهنگی، همه مردم، شاید اون کاسب و مغازه‌دار حتی، چون رهبر انقلاب بعد از اتفاق لبنان بیانیه‌ای که نامه اولی که اشاره کردن و صادر کردن نوشتن بر همه مسلمانان فرض است با امکانات خود در کنار مردم لبنان و حزب الله سرافراز بایستند و در رویارویی با رژیم قاصب و ظالم و خبیث آن را یاری نمایند. خب این خیلی این در حقیقت دستور جهاد شاید بشه اسمشو گذاشت و یک فرمان عمومیه و برای همه یک تکلیفی رو ایجاد میکنه. تو بخش آخر صحبت قبل از اینکه بریم یه بخشی رو ببینیم هم شما داشتید اشاره میکردید ظرفیت کارهایی که میشه انجام داد. چی کارهایی میشه انجام داد راجع به طوفان الاقصی، راجع به فلسطین، روشنگری در مورد اسرائیل، کمک به حزب الله لبنان، کمک به محور مقاومت در منطقه و از همه بخشا میخوام مثال بزنم. یعنی فقط فرهنگی ها، فقط سیاسی ها، فقط نظامی ها نه، آدمای معمولی، یک خانم خانه‌دار چی کار میتونه بکنه. یعنی همه رو دوست دارم که شریک بکنیم و شما راهکاراتون رو بشنوم، چون میدونم خیلی خوش ایده هستید تو این زمینه. یه نکته مهم وجود داره، اینه که دشمن و جبهه مقابل داره ماجرا رو بین مرگ و زندگی میبینه و همه ظرفیتش رو بسیج کرده. ببینید این که نتانیاهو توی شرایطی که تا حتی مثلا 3-4 ماه پیش شرایط به ضرر نتانیاهو، همه چیزش به ضرر اینها بود،
و اینها کاملا فضای شکست خورده بودن. اینطور یک دفعه سعی میکنه سفارایی کنه، سعی میکنه صحنه رو به هم بزنه، اصلا خط قرمزها رو رد میکنه. مثلا میاد سراغ سید، میان تهدید میکنن رهبران یمن رو، تهدید میکنن حتی مسئولین ما رو توی ایران. یعنی این برای اونا مرگ و زندگی واقعیه. یعنی نتانیاهو هم شخصی خودش که میفهمه دیگه از کار برکنار بشه، باید بره زندان، باید بره به چیزای دیگه پاسخگو بشه، به خود اونا، به قول اونا وزیر جنایت، کرایم مینیستر. و چه به لحاظ خود اسرائیل که اسرائیل بعد 7 اکتبر دیگه همه، اگر این ماجرا رو جوری اسرائیل مغلوب نکنه، دیگه همه از فردا راه میافتن، میفهمن اسرائیل اسطوره ارتش شکست ناپذیر وجود خارجی نداره. اما لزوما این نیست که این صحنه ما فکر کنیم که به جای خوبی ختم میشه و لزوما ما خلاصه نسل ما پسرخاله خدا هستیم، خدا قرار است یه لطفی رو ما بکنه بدون زحمت کشیدن. سفید امضا نداریم، چه که سفید امضا ما بده. یعنی من میخوام بگم خیلی بعید نیست وقت بدا حاصل بشه حتی توی اراده الهی، کما اینکه سید گفته بودن که حالا بعضی از این رسانه‌ها مسخره میکردن که سید گفته من در قدس نماز میخونم توی شرایطی که شما همه ظرفیتتون بسیج شده است، مردم آمادن، دیگران آمادن، تدبیر الهی یک گونه است. یه وقتی هست که میبینید تدبیر الهی اینجوری بود، به نفع ما بود، یه شرایطی بود، یه اتفاقی بیفته سید در قدس نماز بخوند. اما ما همه ظرفیت‌ها رو بسیج نکردیم، شامل اون سنت خدا شدیم که کلا نومه دو هؤلاء و هؤلاء، هم به ما کمک میکنه، هم به نتانیاهو و اینها اگر زحمت بکشن کمک میکنه. منتها اگر ما در صحنه بایستیم خدا یک کمک جدی ما میکنه. این حرف خطرناکی که وزیر خارجه ترکیه زده بود که لزوما طوفان الاقصی به یک جنگ بزرگتر ختم نمیشه، یعنی جنگی که تکلیف اسرائیل رو مشخص کنه، ممکنه به یه صلح بزرگتر ختم بشه. این خیلی خطر بزرگیه. این که دونالد ترامپ خیلی راحت میگه من ایران رو وارد این محور ابراهیم میکنم، پیمان ابراهیم میکنم، کمالا هریس میگه من ایران رو وارد پیمان با خلیجی ها میکنم، که عملا یعنی پیمان ابراهیم، یعنی با همین امارات و با همین به خدمت شما عرض کنم بحرین و عربستان ما بشینیم مشکلات رو حل کنیم، که مهمترین مسئله محل دعوا موضوع مقاومت هست و اینها خیلی جدیه. و سنت خدا این نیست که فکر کنیم ما بشینیم خلاصه اتفاقی بیفته. من اینو تحذیر میدم به همه اون کسانی که دلبسته مقاومتن، به مردم، به اون فعالان نخبگان، به رسانه‌ها، به مسئولین دیگران که تجربه هم هست. اگر یه وقتی ما رفتیم به سمت اینکه عجب و غرور گرفتمون و فکر کردیم همه چیز ما مثل اسرائیلیا فکر کنیم ما قوم برگزیده ایم، اون سنت‌های الهی علیه ما به حرکت میفته. و این نکته مهمی است که همه احساس کنیم ما در حوزه نظامی به لحاظ آموزش مقاومت، به لحاظ حضور تو صحنه اینا پیروزیم تو این اتفاقاتی که افتاد. گرچه که میشد اقدامات دیگه‌ای کرد، گرچه که هنوز این روی دل ما هست که اگر به جای این عملیات وعده صادقه دو زودتر اتفاق افتاده بود، شاید سید بین ما بود. درس عبرتی شد، نباید به وعده‌های آمریکایی‌ها توجه کنیم. درس عبرتی بشه برای مسئولین نظامی ما، مسئولین سیاسی ما، مسئولین نظامی ما متوجه بشن نباید دیپلماسی بر میدان غلبه کنه. این حرفی که یه عده باطل گذاشتن وسط و این رو توی ذهن بعضیا کردن و یه جنگ روانی رو انجام دادن از روی مردم ما، از روی مردم بدنه مقاومت که بگن ایران ولتون کرده، از روی بدنه مردم ما که آقا نمیشه کاری کرد، از روی نظامیای ما که مثلا احساس کنن فضای عمومی همراه نیست. فضای عمومی اون راهپیمایی جمعه نصر، فضای عمومی اون باطن جامعه ایران، راهپیمایی بعد حاج قاسمی. اینا همه بدونید و اگر که نخواید روی این صحنه ببینید صحنه تغییر میکنه. صادق شهبازی، من یه چیزی بگم تکمیل. یکی از رسانه‌های ضد ایرانی BBC فارسی امروز یه پستی گذاشته بود در اینستاگرام که مردم نگران حمله اسرائیلن. 2000 چقدر کامنت هم داشت. من رفتم دیدم تا جایی که توان داشتم، مثلا نیم ساعت کامنت خوندم. همه بلا اکانتایی که هست مردم الان میتونن برن ببینن دیگه. اگه دروغ میگفتم بیان به صفحه من میگن آقا باقری تو دروغ گفتی، مثلا این 10 تا به عدد انگشتان یک دست، نه دو دست، یک دست من کسی ندیدم بگه ما بله ما ترسیدیم. حتی اون اکانتی که مثلا این خانمی بود که مثلا بی‌حجاب بود، خب تصویر اونم نوشته بود که غلط اضافی نکن ما نترسیدیم. کیو میگی ترسیده؟ همه، یعنی آحاد جامعه تازه اینستاگرامر ما، نه مثلا کف نماز جمعه ما، کسی که اومده نماز جمعه نصر، نه کسی که تو فضا مجازیه و لزوما اون اعتقاداتو نداره و اینها اونقدر محکم نیست. همه نوشتن که کی ترسیده؟ ما نترسیدیم. از کجا میگی ما؟ و همه علیه اون کامنت گذاشته بودن. خیلی جالب بود برای من، یعنی این که میگی مردم ما اتفاقا قالبشون و قاطبشون این شکلی هن که ضد حرف زورن. اگر بفهمن که و متوجه بشن که کسی داره اینها رو تحریف میکنه، اتفاقا مقابلش میایستن.
و این در تایید فرمایش شما من عرض کردم که مهم مردم ما آمادن ادامه بدیم. منتها بله هیچ کس از جنگ استقبال نمیکنه، ما هم از جنگ استقبال نمیکنیم، اما وعده صادق زدن هنیه و زدن سید حسن نصرالله نشون داد اگر که نخواهید پاسخ بدید، اگر که تو اون لحظه کاری که باید بکنید و همه اینم نظامی نیست. من اتفاقا میخوام بگم مهمترین جنگی که سر ماجرای طوفان الاقصی، سر ماجرای فلسطین و علیه ما جریان داره صحرای فرهنگی است و ماجرای تبیین و این فضا هاست. بالاخره ما 3 تا سطح مسئله داریم توی ماجرای مقابله با رژیم صهیونیستی. رژیم صهیونیستی روی 2 تا پایه بنا شده، با بنای اون تصویری که از هولوکاست ساخته و بنای اقتصادی که چه اون شریان‌های اقتصادی که تامینش میکنن، چه مجموعه شرکت‌های صهیونیستی که دارن بهش کمک میکنن. این 2 تا پایه و بنای اصلی است که این دولت گنگ، من اسمشو اصلا نمیذارم حتی دولت ملت، یه دولت گنگ، یه گروه گنگی که مثلا ایرگون و شاباک و به خدمت شما عرض کنم یه مجموعه اعم از گروه چریکی مثل اون ایرگون تا یه دستگاه امنیتی مثل شاباک و موساد و چیزای دیگه، اینا همچین چیزیه، هویت اضافه تر از این نداره. اینو بنا کرده اینه. چه کار میشود کرد؟ 3 تا کلان مسئله وجود داره. اول اون جنگ رسانه‌ایه که این جنگ رسانه‌ای و جنگ تبیین اون داره اصلا یه فضای ایجاد میکنه که کرده زور زده از مخصوصا 1948 به بعد از هالیوود، از رسانه، از دیگران که ما مظلوم بودیم، یه حرفایی رو در مورد افسانه هولوکاست زده و بعد برای خودش یه هویتی ساخته و مدام هم هی میخواد بگه من مظلومم، من فضای اینطوری هستم و هیچ وقت چون ما ماجرا برای اون مرگ و زندگی بوده نیومدیم یه نهضت بزرگی ایجاد کنیم، نهضت تبیین همه جایی، نهضت بزرگی که بجوشه از دل هر مسجد، هر مدرسه، هر دانشگاه، هر محیط عمومی، تو هر فضای هر کسی احساس کنه یه بخشی از اینه. اولا مردم خود ما بدونن، اگه مردم خود ما میزان آگاهیشون بره بالا، مردم خود ما تحت تاثیر این فضای رسانه‌ای قرار نگیرن، مردم ما از جزئیات اطلاع داشته باشن، از وقایع اطلاع داشته باشن، اون همدلی که باید صورت بگیره، چون یه وقتی که نمیدونن، یه وقتی که بله ما مشکلاتی داریم، مشکلات اقتصادی، چیزای دیگه، دشمن برمیگرده یه حرفایی میزنه میگه که آقا نمیدونم چراغی که به خانه رواست به مسجد حرام است و چیزای از این دست. مردم اگر که ببینند آقا مسئولین دارن با همه توان کارشون رو در داخل میکنن، اراده هست برای مقابله ما مشکلات، مردم حاضرن پای هر چیزی بایستن. اگه مردم ناراحتن ربطی به حمایت از فلسطین و مقاومت و اینا نداره. شاید یه وقتی یه بخشی از مردم ما تحت تاثیر بعضی از این بهانه‌هایی که بعضی از مسئولین بیارن تو دهنشون بچرخه، فکر کنن مثلا این ماجرا عاملش این قضاياست، ولی ما با این انبوه ثروت‌هایی داریم، انبوه فضایی داریم، اصلا این میزانی شرایطی که برای شکفتگی کشور لازمه فراهمه. اون یه پرونده جداست جدای از این. اما چه کار میشود کرد؟ من میخوام بگم اون تبیینه بحث گسترده‌ایه. یعنی اولا هر کسی، من یه خانم خونه دارم، من یه کارگرم، من یه آدم عادیم، یه کارمندم، یه فردی هم که مثلا شاید از نظر شأن اجتماعی هم خیلی شأن اجتماعی بالایی هم نداشته باشم، اما مهمترین نقشی که میتونید دفاع کنید، اولا دنبال کنید داره چه اتفاقی میفته خودتون. دوما شروع کنید تو هر محیطی با بقیه حرف زدن، اخبارش رو بفرستید. این بازخوردهایی که ایستادگی مردم ایران چه فضایی ایجاد کرده بفرستید. آقا این نقشه کشورهای مقاومت رو بگذارید، چاپ کنید، بفرستید برای هم دیگه، توضیح بدید داره چه اتفاقی میفته. این مواضعی که امثال نتانیاهو دارن میگیرن که میگن این جنگ آخرمونه، امثال بایدن گرفته دیگه، بایدن دموکرات، اینها دارن میگن که ما مثلا میخواهیم با همه توان مقابل نیروهای وابسته به ایران و مقابل ایران بایستیم. اصلا مسئله ماییم، مسئله این فضاها نیست. این فضا رو باید تبیین کرد. یعنی و این توی هر محیطی هر کی حرف بزنه، یعنی میخوام بگم این ساده ترین و کوچکترین کاره، ولی توی لایه بدتر نخبگان ما یه وظیفه‌ای دارن. نخبگان ما هم باید مردم خودمون رو آگاه کنن که داره چه اتفاقی میفته، هم باید فضای بین‌المللی رو تکون بدن. متاسفانه نخبگان ما، دانشگاه ما، هنرمندان ما، سلبریتی‌های ما، دیگران نیومدن سراغ این که با بدنه نخبگان کشورهای دیگه حرف بزنن. چند تا دانشگاه ما نامه نوشتن مثلا به 3 تا دانشگاه توی ترکیه که کشور شما جز اون مسیرهای اصلی شریان‌های حیاتی اسرائیل. چند تا دانشگاه اومدن خطاب قرار بدن، یه سری چهره‌های مهم آمریکایی رو، یک سری چهره‌های مهم اروپایی رو، چند تا گروه مردمی ما نامه زد به اینا بگه که این واقعیت اتفاقی داره میفته، چرا ساکتید؟ چقدر اصلا حالا چیزهایی که هست زیاده، چون میخوام بعداً یه لایه این ماجرا قطع شریان رو میگم، واردش نمیشم الان، ولی یکی از کارهای مهم اینه الان داره حداقل این 3-4 تا کشور اسلامی دور ما و تعیین کننده تو ماجرای فلسطین، آذربایجان،
خدمت شما عرض کنم که ترکیه، اردن، مصر، مردم ما، نخبگان ما برن ببینن یکی از اندیشکدهای کار خوبی کرده داشبورد تجارت رژیم صهیونیستی رو اینترنت گذاشته، شما قشنگ ویژوال میتونید ببینید که تصویری که از چه کشوری چقدر داره میره، چه چیزایی داره میره و بعد نخبگان اینا رو آگاه کرد. 10 دقیقه آقا صادق فرصت داریم. من خیلی سریعترش بکنم. برم مثلا الان ما این همه وکیل داریم، هیچ کنش حقوقی جدی ما سامان ندادیم. چطوره که آفریقای جنوبی میتونه بره بعد مثلا وزارت خارجه ما بیانیه میده و کار خوبی کرد و آفریقای جنوبی به عنوان یک کشور جدی، البته ما از دولت آفریقای جنوبی انشالله که سفارت آفریقای جنوبی اینو ببینه انتظار داریم همان گونه که در فضای حقوقی وارد شدن بحث‌های اقتصادی مشخصا زغال‌سنگ که هنوز داره از آفریقای جنوبی صادر میشه جلو این رو بگیرید. ملت ایران هم مثل همین که از اول انقلابمون ما کنار شما علیه آپارتاید ایستادیم کنار شما خواهیم ایستاد و این ناراحتی کوچیک ما رو رفع بکنید. و میخوام بگم که اون وکلای ما باید بیان تو این ماجرا وارد بشن. فقط این نیست که حالا بحث شروع کنن نمیدونم ما عضو لایحه هستیم نیستیم. آقا شروع کنید نامه‌نگاری گروه‌های حقوق بشری دنیا رو بسیج بکنید. تیم‌های فرهنگی و فکری مستندساز ما چرا مثلا توی فضای مختلف نمیرن توی کشورهای دیگه فضا و حس و حال مردم رو به مردم ما منتقل بکنن. و از این طرف دیگه ما صدامون حتی به اون بدنه مقاومت نمیرسه. این که اینها یهو اومدن توی یه هفته عملیات کردن گفتن مثلا این شیخ علی تهرانی جدیدی هم که درست کردن توی العربیه و شبکه‌های دیگه منافق دیگه میدونی که یعنی هم با منافقین حزب الله اخراجش کرده، زندان هم بوده، پناهنده شده به عربستان و با مجاهدین خلق ما هم با مریم رجوی نام ارتباط خود داره. اسرائیل ارتباط داشته با عربستان ارتباط داشته، دارن دلا رو خالی میکنن. من یه ذره میخوام بگم از این ور هم باید پیام برسه. چرا وقتی اینطور توی فضای رسانه‌ای دیگه دارن یه موجی را میندازن تو شبکه‌های اجتماعی هر یه دقیقه میبینید چند هزار تا با یه دونه فقط هشتگ دارن مطلب درست میکنن. فضای مردمی ما تو این فضا وارد نمیشه. فضای نخبگانی ما دیگه اون جهان سابق نیست. با این ابزارهای هوش مصنوعی چیزای دیگه راحت میشه ترجمه کرد، راحت میشه زبان‌های دیگه رو ارتباط گرفت و وارد این صحنه‌ها وارد شد. از یه طرف دیگه اون رایزنای فرهنگی ما البته تشکر بکنم، من به چشم از نزدیک دیدم رایزنی فرهنگی ایران توی بیروت شدید فعال هست و توی همین ماجراها و مردم هم مثلا انگشت نشان حفظ بکنه سید کامل باقرزاده رو جدی داره فعالیت میکنه. واقعا مثلا از میانگین رایزنی‌های فرهنگی ما خیلی بالاتر بود. واقعا خدا بهش قوت بده. بقیه رایزنی‌های ما هم ما الان مهمترین عرصه است این تو تاریخ انقلاب ما. حتی میخوام بگم دوره اغتشاشاتی که ما داشتیم 88 1401 96 98 به اندازه این بحران حساس و مهم نبوده. هیچ کدوم از بحرانای ما حتی جنگ تحمیلی به اندازه این عرصه مهم نبوده. همه باید برن سراغ بسیج کردن افکار عمومی تو این فضا. الان مساجد ما، کمیته امداد، به خدمت شما عرض کنم نماز جمعه های ما چرا سر هر چهار راه الان یه خیمه مقاومتی نیست که موسیقی بذارن با مردم صحبت کنن کمکی جمع بکنن. و من واقعا توی خیابونای تهران وقتی دارم میرم انتظارم خیلی بیشتر بود نسبت به ماجرای مثل سید حسن نصرالله. من خودم هنوز که هنوزه یه هفته است نتونستم گریه کنم. شبا بیدار میشم دارم مثلا فکر میکنم که چه اتفاقی افتاد. واقعا ما چه به خدمت شما عرض کنم که فضایی رو مرتکب شدیم، چه کارهایی که میشد کرد از اول طوفان الاقصی نکردیم که اینطور باید این غضب الهی عقب نشینی اون تعبیر رهبر انقلاب، تعبیر قرآنی رهبر انقلاب که عقب نشینی غیر تاکتیکی موجب غضب الهی است. غضب الهی بالاتر از دست دادن سید حسن نصرالله، غضب الهی بالاتر از این. من میخوام بگم اینو باید جدی تبدیلش بکنیم تو هر محیطی. مردم مثل دوره جنگ، همین مثل دوره جنگ که هر کی تو هر محیطی، اون که میتونست میرفت جبهه، اون که اینجا میشد کار تبلیغاتی میکرد، اون که میشد تو مسجدها میشستن، تو مدرسه ها میشستن کمک جمع میکردن برای رزمنده‌های مقاومت. الان توی سطح فرهنگی خیلی کار میشه کرد. سطح اول سطح تبیینی که حالا یه بخشی براش گفتم، سطح دوم سطح اون قطع شریان است. تو اون قطع شریان ها این بسیار مهمه که مردم ما مخصوصا نخبگان ما ارتباط بگیرن با این مجموعه‌ای که تو این کشورها معترض بودن نسبت به ماجرای فلسطین و اسرائیل، مخصوصا تو این چهار تا کشور ترکیه، آذربایجان، به خدمت شما عرض کنم که مصر و اردن و توی لایه بدترش عربستان، اینا رو آگاه کنن اتفاقات که داره میفته. حالا یه کشوری مثل امارات تقریبا مردم هیچ جامعه مدنی نداره، مردم صرفا کارمند اون کشور هستن، هیچ فضای عمومی نداره. ولی با اینا آگاه بکنید. بقیه این کشورها الان مجموعه شریان‌های قطع نشده، جنوب کشور ما امارات، عربستان، اردن، توی دریای مدیترانه ترکیه، اتحادیه اروپا، دریای آتلانتیک شمالی. باید نخبگان این کشورها رو هدایت کنیم. کما اینکه اتفاقاتی هم افتاد، یه عده اومدن تو بندرها آتش زدن بعضی کشتی‌ها رو، یه عده رفتن به شرکت‌ها اعتراض کردن و غیر لازم مصرف نکردن این تولیدات دیگه. شریان‌ها ماجرا اون شرکت‌هایی که دارن غذا و انرژی می‌رسونن. اون لایه بعدی میشه تحریم کالاهای صهیونیستی.
متاسفانه در داخل کشور ما هم هنوز کالاهای صهیونیستی موجودن. ما 5 تا قانون خیلی خوب داشتیم، اجرا نشده. قانون حمایت از انقلاب اسلامی جالب، بعضی شد مثلا وزارت خزانه‌داری آمریکا میگه آقا بله این شرکت ایرانی پول داره میده به اصل اون شرکت صهیونیستی، بعد این طرف مسئولین ما میگن نه ما ارتباط نداریم. یعنی من واقعا خاطرت هست 86 من یه مقاله نوشتم، تیترش این بود که نسکافه با طعم خون. بعدن کلی ما رو بردن آوردن آقا این که میگه از کجاست؟ گفتم آقا اینا این سنداش رو اینترنت هست. 86 کجا، الان کجا؟ حدود 18 سال میگذره، ولی همچنان بعضی از اینا دارن فعالیت میکنن در کشور. آقا برن نشانت رو، ویژندت رو، اینو عوض بکن و بیا. یعنی از سال 69 تا امروز دولت محصولت ملت میخرن ولی اسمش حداقل عوض کن. ولی ما نمیگیم اینا رو ببندید کارگر مهندس بیکار میشن، بله. چیزایی از این دست. ما میگیم برندای اینا رو عوض کنید، ارتباط مالیتون رو با اونا قطع کنید. من متاسفانه بخش قابل توجهی از اینا شرکت‌های عمومی غیر دولتی ان. انتظارمون از این است که این شرکت‌های عمومی غیر دولتی امثال امروز خبر خوندم که کوثر دیگران بیان امروز یه خبر خوندم که یکی از اینا که شیر خشکم میزنه آرم استاندارد رو جعل کرده، یعنی استاندارد هم نیست. یعنی این یه موضوع مهمیه و بی‌آبروییه که ما مهمترین حمایت‌ها رو داریم از مقاومت می‌کنیم، بیشترین هزینه رو داریم می‌پردازیم، بعد توی لایه اقتصادی این بی‌سلیقگی‌ها میشه. اما موضوع سوم که بسیار مهمه، موضوع کمکه. یعنی الان توی غزه مخصوصا بعد از وعده صادقه 2 که ما کردیم، اسرائیل افتاده روی شمال غزه رو انتقام گرفتن. توی داخل لبنان ما از 1.5 میلیون تا 2 میلیون جمعیت شیعه حدود 1,100,000 200,000 یه همچین چیزی آواره شدن. بله. به خود بیروت، به شمال، به سوریه، چه اونایی که توی عراق. بله. و به خدمت شما عرض کنم که این فضاییه که کمک واقعا احتیاجه. یعنی هم برای لبنان احتیاج داریم، هم برای فلسطین احتیاج داریم و این نکته واقعا صحنه رو میتونه تکون بده. بالاخره یه تبلیغات شدیدی علیه ما کردن، مخصوصا تو لبنان، که ایران شما رو رها کرده. خب چی میتونه این رو بشکنه غیر از اون عملیات وعده صادق؟ حزب الله. ایران حزب الله رو فروخت. ایران همین حزب الله رو فروخت. این فضاها رو چی میتونه بشکنه؟ این کمکه. اولا یه کمک‌های خوبی داره جمع میشه، حجم و جرمش کافی نیست. یعنی باید تبدیل به یه نهضت عمومی بشه، کما اینکه کارهای خیلی خوبی شد توی قم، توی مشهد. یه نهضتی که خانم‌ها دارن علنگوهاشون و طلاهاشون رو دارن میارن میدن. تو تهران یه طلبه خودش همین چند شب پیش اومد گفت این علنگوی خانومم کجا بدم، چیکارش بکنم. این فضا رو جدی بگیریم، هم جدی‌ترش بکنید، هم رسانه‌ها بیان. همین اتفاقی که تو قم مشهد افتاد، چرا رسانه‌های ما بهش نپرداختن؟ بله. چرا توی فضای عمومی ترند نشد؟ کمک‌های دیگری هم میشه کرد. همین امروز یکی از این پژوهشکده‌های یکی از این دانشکده‌های صنعتی من زنگ گفتم ما آماده‌ایم. به ما بگن که چه نیازی وجود داره، که مشکل وجود داره. آقا پتو می‌خوای ببری طراحی پتو عوض کنیم، نمیدونم ژنراتور برق احتیاج داری، چیزای دیگه. من میخوام بگم یه بخشیش هم اون نیروهای دستن در کار این ظرفیت‌ها رو ببینن، یه بخشیش هم این بچه‌ها خودشون منتظر وای نستن. یعنی فقط ماجرا فرهنگی و دیپلماتیک و چیزای دیگه نیست. فکر کنید با مجموعه این آواره‌ها، با اوضاعی که داره تو غزه اتفاق میفته، چه کار دیگری از شما برمیاد؟ سال خاطرت هست تو جنگ 33 روزه ما تازه دانشجو شده بودیم و 1-2 سال بود دانشجو بودیم دیگه، شاید 3 سال. ما میرفتیم سفارتخونه کشورهای عربی خودجوش، نه دیپلمات بودیم، نه وزیر بودیم، نه نماینده مجلس، هیچ. یه دانشجوی یه لقبای مثلا کارشناسی. و وقت میگرفتیم آقا ما سفیر رو میخوایم ببینیم، چیکار داریم، میخوایم صحبت کنیم دیگه. آقا خیلیشون وقت دادن و میگفتیم آقا ما 20 تا دانشجو هستیم، به نماینده دانشجویان ایرانی میگیم که به کشورت بگو که بره علیه رژیم صهیونیستی صحبت کنه تو سازمان ملل. و اینا خیلیشون شاید اثر نمی‌کرد و این کارو نمی‌کردن، ولی برای خودمون فرضیه اینجوری بود که آها ایران مثلا ببین در این حد دانشجو زنده‌ن. حتی از این کارها هم من تا کار میتونن بکنن، ندیدم که انجام هر بشه. دانشگاهی باید یه سفارتخونه، هر تشکل دانشجویی یه تشکل تو اروپا، آمریکا، NGO اینا رو مورد خطاب الان که خیلی ارتباطات تو اینا راحت‌تر هم شده. با فضای اینترنت و رسانه و با این فضاها یه خانم خونه‌دار الان میتونه توی تبیین حتی بین‌المللی فعال بشه. یعنی بگیرید که این وسط نقش ایفا بکنید. این نقطه مهم است. طوفان الاقصی ما رو از فضای شکست قطعی ایران و محور مقاومت تبدیل به عرصه کنشگری، تبدیل به عرصه تکون دادن فضا کرد، تبدیل به این کرد که نیروهای مقاومت بالا بیان و بتونن صحنه رو تغییر بدن، بتونن این شرایط رو به هم بریزن و این الان دست ماست. اون سنت بداع الهی که اگر ما نایستیم
اون خدا سنتش رو ما عوض میکنه، خدا با ما یک جور دیگه رفتار میکنه و اون تعبیر خطرناکی که سید حسن نصرالله گفتن اگر این جنگ و این شرایط ما وظیفه خودمون رو انجام ندیم، اسرائیل بتونه مغلوبه بکنه، ما زمن الانتصارات که ایشون از 2000 به بعد آزادی جنوب لبنان گفتن به پایان میرسه، دوباره زمن الهزائم، اون اتفاقی که از 1919 تا 2000 ما داشتیم اون تکرار میشه. همه وظیفه دارن، مسئولین ما باید جدی بگیرن، مردم ما جدی بگیرن، نخبگان ما، دانشجویان ما، نسل‌های بعدی از ما خواهند پرسید. اون تعبیری که امام راحل میگفتن اگر اسلام سیلی بخورد تا قرنها نمیتونه سرش رو بلند کنه، ببینید سیلی ماجرای سید حسن نصرالله. یک نهضت عمومی میخوایم، مهمترین نهضت عمومی هم تبیین و کمک هست. این رو انشالله همه جدی بگیریم. انشالله که همینطور بشه و اسلام و مسلمین پیروز میدان و دیپلماسی همه با هم دیگه باشن. ممنون از شما آقای صادق شهبازی، از مردم عزیز و دوست داشتنی جمهوری اسلامی ایران، هموطنان عزیزم هم که برنامه جهان آرا رو تماشا میکنن و امشب هم با ما همراه بودن سپاسگزارم. خدا قوت به شما میگم، شبتون خوش، خدا نگهدار.